سلام، لحظتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت چاتورانگا دانداسانا رو یاد بگیریم که از آسانه‌های مهم و پایه در یوگا هست. ما از این آسانا در سیکل‌ها و جابجایی بین آسانه‌ها زیاد استفاده می‌کنیم، به خصوص تمرینات قدرتی. پس باید این آسانا رو با آگاهی انجام بدیم که به مرور زمان به خودمون آسیب وارد نکنیم. ما به کمک این آسانا میتونیم عضلات مرکزی بدن، بازوها، مچ دست و حتی پاهامون رو تقویت بکنیم. در واقع میتونیم بگیم این آسانا پیش نیاز تمرینات تعادل رود است که با دست خم انجام میشن هستش. مثل وضعیت باکاسانا، کروپوز یا همون وضعیت کلاق که توی این آسانا دست هامون مشابه وضعیت دست چاتورانگا هستش. پس قبل از اینکه من بتونم وضعیت باکاسانا رو توی بدنم بیارم، حتما باید وضعیت چاتورانگا رو تمرین کرده باشم تا آگاهی این آسانا توی بدن من بشینه، بعد بتونم تو وضعیت باکاسانا تعادلم رو پیدا کنم. توجه داشته باشیم که اگر در ناحیه مچ دست، شانه، ستون فقرات، اندامهای داخل شکم آسیب، جراحت یا ناراحتی هستش، اگر مشکلات فشار خون و ناراحتی‌های قلبی داریم، حتما با پزشک مشورت داشته باشیم و تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن انجام بدیم. همینطور نیاز هستش که خانم‌های باردار برای انجام این تمرین با مربی متخصص بارداری مشورت داشته باشن. برای تمرینات امروز میتونیم در کنارمون پتو، کوسن، آجر داشته باشیم که اگر نیازمون شد برای اصلاح وضعیت ازشون کمک بگیریم. و همینطور توجه داشته باشیم که تو وضعیت چاتورانگا وزن ما روی مچ دست هامون میفته و فشار زیادی به مچ دست ها وارد میشه. پس حتما قبل از انجام تمرینات مچ دست هامون رو خوب گرم بکنیم. یه گرم کردن عمومی تو بدن داشته باشیم، به کمک تمرینات کششی خودمون رو آماده کنیم. میتونیم از وضعیت‌هایی مثل پلنک، مثل داونوارد داگ، مثل کتکو که من قبلا آموزششون رو توی کانال قرار دادم استفاده بکنیم، سپس وارد تمرینات امروز بشیم. پس بریم با هم تمرینات امروزمون رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش چاتورانگا دانداسانا گفته میشه. چاتور به معنی 4، آنگا به معنی عضو، داندا به معنی چوب بلند. در واقع وضعیتی هستش که درش بدن ما شبیه یک چوب بلند و صاف به کمک 4 تا عضو، 2 تا دست، 2 تا پا موازی سطح زمین به طور ثابت نگه داشته میشه. به این وضعیت فورلیمد استاف پوز هم میگن. ما برای ورود به این آسانا میتونیم از وضعیت پلنگ تمرینمون رو شروع بکنیم که ممکن است برای خیلی از افراد چالش برانگیز باشه. برای همین ما میتونیم از وضعیت اصلاح شده این آسانا، یعنی وضعیت 4 دست و پا تیبل پوز که قبلا آموزشش رو براتون توی کانال قرار دادم استفاده بکنیم و همینطور میتونیم از ابزارهای کمکی مثل آجر یوگا استفاده بکنیم که این تمرین رو مرحله مرحله قدم به قدم جلو ببریم تا به خودمون آسیب و فشار بیش از حد وارد نکنیم. پس یادمون باشه که تمرینات رو آگاهانه جلو ببریم. هر جا نیازمون بود حتما تو اون مرحله بمونیم تا آگاهی حرکت تو بدن ما بشینه. اگر راحت بودیم تو اون وضعیت میتونیم وارد مرحله بعدی بشیم. بریم که تو وضعیت 4 دست و پا خودمون رو پیدا کنیم. ما توی آموزش‌های قبلی وضعیت آشتانگا ناماسکارا رو یاد گرفتیم که اصلاح شده یه وضعیت چاتورانگا هستش
و تا حدی دست‌هامون برای وضعیت چاتورانگا آگاه شدن. امروز قرار هستش که تمرینمون رو جلوتر ببریم و دیگه سینمون رو زمین نذاریم و بتونیم تعادلمون رو به کمک دست‌هامون حفظ بکنیم. این تو وضعیت 4 دست و پا فاصله دست و پامون رو تنظیم می‌کنیم به طوری که فاصله دستامون عرضشونه، فاصله پاها عرض لگن، مچ دست زیر شونه، زانوها زیر لگن باشه. خودمون رو توی این وضعیت نگاه کنیم. اگر احساس می‌کنیم به زانوهامون فشار میاد، حتما زیر زانوها پد، پتو یا حوله قرار بدیم که به زانوهامون فشار بیش از حد وارد نشه. حالا آگاهیمون تو دست‌ها، انگشتان دست‌ها از هم دور می‌کنیم. جهت انگشت به سمت جلو باشه، انگشت میانی در راستای مچ دست باشه. آرنج هامون صاف هستش. یک چرخش خارجی میاریم تو بازوهامون، چشمی آرنج رو به سمت جلو میچرخونیم. به این وضعیت سرمون تو گردن فرو نرفته باشه. شانه ها رو عقب بکشیم، گوش از شانه دور، پشتمون صاف و کشیده. گردنمون در راستای ستون فقرات هستش. نگاهمون خیلی راحت به سمت زمین. گوده کمرمون رو پر میکنیم، نافمون رو داخل میکشیم که کرمون رو فعال نگه داریم. پاهامون هم که به موازی همدیگه روی زمین قرار گرفتن. حالا قرار هستش که ما در نهایت از وضعیت پلنک وارد وضعیت چاتورانگا بشیم. خب ما اینجا اومدیم از وضعیت 4 دست و پا شروع میکنیم که اصلاح شده وضعیت پلنک هست. پس میایم آگاهی وضعیت پلنگ رو همینجا میاریم تو بدنمون. تو وضعیت پلنگ کتفا حالت پروترکشن رو دارن. کتفامون رو به سمت بالا میکشیم که کتفامون رو از همدیگه دور میکنیم. همینطور تو وضعیت پلنگ دنبالیچه جمع شده، ناف به سمت داخل رفته. اینجا هم همینطور تو 4 دست و پا کتف بالا پروترکشن، دنبالیچه جمع، ناف داخل. چشمه آرنجمون به سمت جلوی متمون باشه. با دستامون توی زمین ریشه کردیم. قرار هستش که از این وضعیت تنمون رو به سمت جلو بکشیم، آرنج هامون رو خم کنیم و وارد وضعیت چاتورانگا بشیم. پس بیایم خودمون رو کمی آماده کنیم. آگاهی توی کتفا، پروترکشن، دنبالیچه جمع، ناف داخل، چشمی آرنج جلو، یه دم بگیریم. تنمون رو به سمت جلو بکشیم، لین کنیم به سمت جلو. یادمون باشه تو گردن فرو نریم، گوش از شانه دور. با بازدم برگردیم مرکز. دوباره پروترکشن، ناف داخل، بریم جلو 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 تا جایی که میتونیم خودمون رو جلو بکشیم. بازدم برگردیم. یادمون باشه وقتی تنمون به سمت جلو میره شکممون پایین نیفته، کمرمون گود نشه. دوباره کتفا بالا، دنبالیچه جمع، با ناف داخل بریم خودمون رو جلو بکشیم. دوباره برگردیم. برای یک بار دیگه خودمون رو جلو بکشیم، نگهش داریم. 5 4 3 2 1. برگردیم مرکز، بشینیم، مچ دستمون رو رول کنیم. میتونیم به کمک انگشت شست و اشاره حد فاصله مچ دستامون رو بگیریم، مچ دستامون رو بچرخونیم، خستگی از دستامون رهاشه، دوباره ادامه بدیم. دوباره میایم روی متمون تو وضعیت 4 دست و پا. این بار از آجر یوگا کمک میگیریم. 2 تا آجر یوگا برمیداریم. با ارتفاع بلند به فاصله عرض شونه هامون روی متمون میذاریم. دستامون پشت آجرمون باشه. انگشتانمون مماس با لبه آجر باشه. آگاهیمون رو میبریم به سمت بدنمون. فرم پلنگ رو میاریم توی بدن. تو فرم پلنگ کتفا از هم دور هست. پروترکشن، دنبالیچه جمع، ناف داخل، چشمی آرنج به سمت جلو. حالا یه دم میگیریم. بدون که شکممون رهاشه خودمون رو به سمت جلو میکشیم. نافمون تو بمونه. آرنجمون رو آگاهانه و کنترل شده خم میکنیم. شونه هامون رو روی آجر میذاریم. نافتو تو نگه دار، دنبالیچه جمع، گوش از شونه دور، سرتو آویزون ننداز، گردن در راستای ستون فقراتت باشه. نفس بکش.
دم، بازدم. برای برگشت دستاتو به زمین فشار بده، تنتو بالا بکش، برو عقب بشین، مچ دستت رو رول کن. توجه داشته باشیم که وقتی که خودمون رو جلو کشیدیم و آرنجمون رو خم کردیم، آرنج هامون به دو سمت باز نشه. حتما جهت آرنج ها به سمت ته متن باشه. برای همین حتما باید چشمی آرنجمون به سمت جلو نگه داریم که دستامون به سمت عقب خم بشه. همینطور به این نکته توجه داشته باشیم که وقتی که آرنج هامون خم میشه، آرنج هامون درست در بالای مچ دست باشه. یعنی وقتی که تنمون رو جلو بردیم، آرنجمون رو خم کردیم، این شکلی آرنجمون عقب نرفته باشه. آرنجمون درست در بالای مچ دست هامون باشه. و خب این نیازمند این هستش که شما تنتون رو به میزان کافی جلو کشیده باشید تا بتونید آرنجتون رو وقتی خم کردید بالای مچ دستتون قرار بدید. اگر با این مرحله راحت بودیم، میتونیم تمرینمون رو به کمک یک آجر ادامه بدیم. میتونیم بیایم تو وضعیت 4 دست و پا، یه آجر بین 2 تا دست روی زمین بذاریم. فرم پلنک رو بیاریم توی بدنمون، پروترکشن، ناف داخل، خودمون رو جلو بکشیم، نافمون تو بمونه، به میزان کافی، به میزان حدود یک سر و گردن خودمون رو جلو بکشیم کافی هستش. حالا آرنجمون رو کنترل شده خم میکنیم، آهسته بدون ضربه و فشار. سینمون رو روی آجرمون قرار میدیم. آگاهیمون توی شکم باشه، خودمون رو ول نکنیم. دنبالیچه جمع، گردن در راستای ستون فقرات، نفس بکشیم. توجه کنیم به دستمون، آرنجمون عقب کشیده نشده باشه. دم، بازدم. دوباره با فشار دستامون خودمون رو بکشیم به سمت بالا و بنشینیم. حالا اگر با تمرینات مرحله قبل راحت بودیم و تونستیم وضعیت رو به درستی انجام بدیم، میتونیم تمرینمون رو بدون کمک آجر ادامه بدیم. دوباره میایم تو وضعیت 4 دست و پا، فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم. چشمی آرنج جلو، کتفا دور، پروترکشن، ناف داخل، دنبالیچه جمع، گوش از شونه دور هستش. تنمون رو به اندازه یک سر و گردن جلو میکشیم، نافمون تو بمونه، آرنج هامون رو خم میکنیم، آرنج درست بالای مچ دست. چاتورانگا. دوباره برمیگردیم، وضعیت 4 دست و پا میشینیم. یک راهی که به ما کمک میکنه وقتی که تو وضعیت چاتورانگا میریم آرنجمون رو خم میکنیم، متوجه بشیم که آرنجمون درست در بالای مچ دستمون هست و آرنج عقب نرفته. میتونیم از 2 تا آجر استفاده کنیم. این بار تو وضعیت 4 دست و پا دستامون رو جلوی آجر قرار بدیم به طوری که آجرمون در تماس با ساعدمون باشه. جهت انگشتان جلو هست. فرم پلنک رو توی بدنمون میاریم، کتفا دور، پروترکشن، ناف داخل. خودمون رو به اندازه سر و گردن جلو میکشیم. آرنج هامون رو خم میکنیم. حالا در اینجا اگر که به اندازه کافی جلو نرفته باشیم، وقتی آرنج خم میشه آجر میفته. دوباره اصلاحش میکنیم. دستامون جلوی آجر، خودمون رو جلو میکشیم، آرنجمون رو خم میکنیم. اگر آجرم نیفتاد یعنی به اندازه کافی جلو رفتم. سپس برمیگردیم. بسیار عالی. اگر تا این مرحله یعنی مرحله مقدمات چاتورانگا راحت بودیم، میتونیم در مرحله بعدی زانوهامون رو از زمین جدا کنیم، از وضعیت پلنک وارد وضعیت چاتورانگا بشیم. وضعیت پلنک رو قبلا توی ویدیوهای گذشته با هم داشتیم. اگر با این آسان آشنایی ندارید حتما برگردید
و با آموزش این آسانا تمرین داشته باشید که آگاهی پلنک کامل توی بدنتون بنشینه. سپس تمرینات امروزمون رو ادامه بدید. اگرم که تا اینجا هنوز نیاز داشتیم که تمرین داشته باشیم، تو همین مراحل باقی بمونیم، یک مدت تمرین بکنیم، آگاهی وضعیت ها توی بدنمون بشینه، هر زمان که راحت بودیم تمریناتمون رو جلو ببریم و از وضعیت پلنک تمرینمون رو ادامه بدیم. برای شروع از وضعیت پلنک هم باز میتونیم از ابزار استفاده کنیم. میتونیم ابتدا 2 تا آجر فاصله عرض شونه هامون روی مت قرار بدیم. دستامون پشت آجرمون باشه، تو وضعیت 4 دست و پا بیایم، کتفا رو دور کنیم، ناف داخل، دنبالیچه جمع، چشمی آرنج به سمت جلوی مت. با پنجه پا زمین رو فشار میدم، زانومو جدا میکنم، وارد وضعیت پلنک میشم. چشمی آرنجم جلو بمونه. حالا یه دم میگیرم، خودم رو میکشم جلوتر از مچ دستم، آروم آرنجامو کنترل شده خم میکنم، شونه هامو میذارم روی آجر، ناف داخل، بازم فعال، نفس، زانو تو زمین میذاری، با فشار دستا پاتو بالا میکشیم، تو وضعیت 4 دست و پا میشینی، مچ دستات رو رول میکنی. همینطور اگر با این وضعیت راحت بودی میتونی از یک آجر استفاده کنی، بین دستا تو وضعیت 4 دست و پا آجر بذاری، دوباره بری توی پلنک، پاتو بکشی جلو، سینه‌تو روی آجر بذاری. توجه داشته باش که آرنجات از هم دیگه دور نشن، آرنجات به سمت انتهای مت باشن. سپس برمیگردیم و میشینیم. همینطور ما میتونیم از آجرمون به عنوان ساپورت زیر پاهامون استفاده بکنیم. به این شکل که وقتی رفتیم تو وضعیت 4 دست و پا، 2 تا آجر به موازی همدیگه روبروی پاهامون قرار بدیم. دستامون زمین هستش، تو 4 دست و پاییم. زانوامون رو جدا میکنیم، میریم توی پلنک، ناف داخل هستش، خودمون رو جلو میکشیم، آرنجامون رو کنترل شده خم میکنیم، میریم تو وضعیت چاتورانگا. تو این حالت دستامون آگاهتر هستن، دستامون فعالتر هستن، نیاز به قدرت دست و بازوها داریم. آروم تنمون رو بالا میکشیم، میریم تو وضعیت 4 دست و پا، سپس میشینیم. حالا من همین وضعیت چاتورانگا رو بدون کمک ساپورت و با زانو جدا از زمین، یعنی از وضعیت پلنک، یک بار دیگه تکرار میکنم. میام تو 4 دست و پا، زانومو جدا میکنم، وارد وضعیت پلنک میشم، خودمو میکشم جلو، آرنجامو خم میکنم، با بازوام خودمو بغل میکنم، گوش از شونه دور، نفس. سپس برمیگردیم تو وضعیت 4 دست و پا و میشینیم. در فرم نهایی وضعیت چاتورانگا قرار هستش که دست هامو خم، یک زاویه 90 درجه بین ساعد و بازوها ساخته بشه که خب ممکن است برای خیلی از ما در شروع مسیر کار سخت باشه. پس چیکار میکنیم؟ نیازی نیستش که کامل خودمون رو پایین بکشیم، یک زاویه 90 بسازیم. میتونیم مایل تر پایین بریم. مثلا از وضعیت پلنک میخوایم وارد وضعیت چاتورانگا بشیم، خودمون رو جلو میکشیم، نیازی نیست خودمون رو پایین بکشیم، کامل 90 رو پیدا کنیم. کمی بالاتر هستیم، به شرطی که شکم داخل و ناف تو باشه. نکته خیلی مهمی که باید بهش توجه بکنیم در وضعیت چاتورانگا اینه که در وضعیت چاتورانگا وقتی که آرنجمون رو خم میکنیم، جهت آرنج ها به سمت عقب باشه
و دستامون از تنمون دور نشن، آرنج ها باز نشن. خب ممکن است در اوایل برای ما کار سختی باشه. چه کار میکنیم؟ از کمربند یوگا کمک میگیریم. یک کمربندی رو کوتاه میکنیم طوری که به اندازه عرض شونمون باشه. حالا میایم تو وضعیت 4 دست و پا. این کمربند بالاتر از آرنجمون روی بازوهامون قرار میگیره. میتونیم از وضعیت 4 دست و پا یا به همون وضعیت پلنک خودمون رو جلو بکشیم، آرنجامون رو خم بکنیم، بریم تو چاتورانگا. به این شکل هم این کمربندمون اجازه نمیده سینمون پایین بیفته، هم اجازه نمیده آرنجامون از هم دیگه دور بشن. زانمون رو زمین میذاریم، برمیگردیم و میشینیم. حالا تصور کنید که در یک سیکل یوگا هستیم و داریم بین آسانه‌ها جابجا میشیم. از وضعیت داونوارد داگ خودمون رول کردیم به پلنک، میخوایم وارد وضعیت چاتورانگا بشیم. تو داونوارد داگ پشتم صاف و کشیده هستش، خودم رو رول کردم رفتم توی پلنک. حالا قراره که وارد وضعیت چاتورانگا بشم. چند تا انتخاب داریم. میتونیم زانومون رو زمین بذاریم یا با زانو بالا بریم تو چاتورانگا. میتونم زانومو زمین بذارم، آجر یوگا جلوم باشه، خودمو بکشم جلو، آرنجمو خم کنم، یا نه آجر بین 2 تا دستم باشه زیر سینم، یا نه بدون کمک آجر، یا نه با زانو بالا اگر راحت بودم میتونم از آجر کمک بگیرم، یا میتونم یه دونه آجر زیر سینم بذارم. اگر هم احساس میکنید آرنجاتون از هم دور میشه، از کمربند یوگا کمک بگیرید. پس چی شد؟ داونوارد داگ، پلنک، چاتورانگا. میتونید از اینجا وارد وضعیت کبرا بشید و سپس داونوارد داگ. ما همینطور میتونیم این تمرین رو از حالت خوابیده روی شکم هم شروع بکنیم. میایم روی شکممون دراز میکشیم، پیشونیمون رو زمین قرار میدیم، کف دستامون کنار بدن هستش، مماس با قفسه سینه. آرنج هامون رو به سمت بدن میکشیم، شونمون رو از گوش دور میکنیم، به سمت عقب و پایین میکشیم. توی این وضعیت باید مچ دست هامون زیر آرنج هامون باشه. حالا پنجه پاهامو به زمین فشار میدم، پاهامو اکتیو میکنم، دنبالش همو جمع میکنم، ناف داخل. با فشار دستان و انگشتان پا خودم رو از زمین جدا میکنم، نگاهمو جلو میکشم که بهش نگاتیو چاتورانگا میگیم. آروم برمیگردیم، دراز میکشیم. اگر دیدیم وضعیت چاتورانگا برای ما کار سختی هستش، ما میتونیم این کار رو به کمک دیوار انجام بدیم. به یک فاصله کمی رو به دیوار میستیم، دستامون رو خم میکنیم، بازوهامون کنار بدن باشه. یک زاویه 90 درجه بین ساق دست و بازوها میسازیم. بازوها رو کنار بدن نگه میداریم. فرم پلنک رو میاریم توی بدنمون، دنبال چه جمع، ناف داخل، گردنمون در راستای ستون فقراته. آروم خودمون رو جلو میکشیم، خودمون رو روی دیوار میندازیم. سپس با فشار دستامون خودمون رو به سمت عقب میکشیم. هر چقدر فاصله ما از دیوار بیشتر باشه، این کار سخت‌تری هستش. سخت‌تر میتونیم کارمون رو فعال نگه داریم و دنبال چمون رو تو بکشیم. دم میگیریم، باز دم. توجه داشته باشیم که وقتی خودمون رو به سمت دیوار میکشیم، کمرمون گود بر نداره. نافمون داخل بمونه. دوباره دم، باز دم. به مرور انجام این آسانا باعث تقویت عضلات مرکزی بدن میشه
قدرت دست‌هامون بالا میره، باعث تقویت عضلات بازو و سرشانه میشه و به تنظیم فعالیت ارگان‌های داخل شکم هم کمک بسیاری میکنه. یادمون باشه که همیشه تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن جلو ببریم و هر جا که نیاز دونستیم وضعیت‌ها رو بر خودمون اصلاح و آروم کنیم. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر سوال و نظر و پیشنهادی بود حتما به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نماسته.